اما همین چند جمله حرف پریچهر مهر تصدیقی بود به پای حرفای نصیر، تا من بتونم به راحتی حقیقت تلخ زندگیمو باور کنم که من شربت عبدالآبادی 17 سال از عمرم رو بی خود و بی جهت سر خودخواهی این جماعت از دست داده بودم و بدتر از اون از دست دادن 2 تا از عزیزترین آدمای زندگیم بود. پدرم فرزاد خان و مادرم ننه گلاب بیچاره. و حالا پریچهر چطور میتونست اینقدر راحت با خنده‌ای مرموز و نگاهی همچنان مغرور زل بزنه به صورت منی که قربانی خودخواهی مادرش بودم؟ شاید چون خیال میکرد لطف بزرگی در حقم کرده و جونمو از پای چوبه دار نجات داده و پامو به این امارت باز کرده. شاید هر کس دیگه‌ای هم از دور به زندگی من نگاه میکرد باورش میشد که پریچهر حق داره اینطور غرورمندانه و با خنده نگام کنه، چون اون بود که کرو پول خرج کرده بود تا از چوبه دار نجاتم بده و نذاره دست قبادگدا به هم برسه. ولی تلخی این حقیقت، این قهوه‌های تلخ عصرونه چنان هوشیارم کرده بود که چشمام روی تمام حقایق باز شده بود و میتونستم به راحتی افکار شوم پشت نگاه مغرور و مطمئن پریچهر رو بخونم. اون نه از سر دلسوزی و ترحم اومده بود سر وقت من و نه از سر عذاب وجدان. پریچهر توانایی مادر شدن نداشت و بعد از 15 سال زندگی مشترک با بهمن وقتی به اطمینان رسیده بود که هیچ وقت نمیتونه صاحب فرزندی از رگ و ریشه خودش بشه، یاد دختر بیگناه برادرش افتاده بود. دختری که یه روز به جرم دهاتی بودن مادرش و دختر بودن خودش از این امارت رونده شده بود و حالا هر چقدرم که میخواست با اعتماد به نفس و غرور نگام کنه، من میدونستم که تنها امید این زن منم. منی که برای پریچهر هم درد بودم هم درمون. خب دیگه من میرم سراغ مهمونا. زحمت منم نصیر کم کرده، ولی چون کارمو راحت کردی چیزی بهت نمیگم نصیر جان. بیا بریم بهمن، با حمید بانو سر میز شام میبینمتون. بلافاصله بعد از زدن این حرفا صدای تق کفشاش توی گوشم پیچید و به راحتی از اتاق رفت. به بهمن نگاه کردم که تمام مدت با اخم زل زده بود به زمین. اینقدر غم و غصه رو دلم تلمبار شده بود که دیگه جایی برای احساساتم به اون نمونده بود. شربت جان، تو رو خدا خودتو کنترل کن دختر. باید بریم پیش مهمونا. چرا احساس می‌کردم حتی از حمید بانو هم نفرت دارم؟ اون که گناهی نداشت و شاید تنها گناهش مخفی کردن گذشتم بود. ولی نه، خوب که فکر می‌کردم حمید هم کم تقصیر نداشت. حمید میدونست ملک جهان باعث و بانی جدایی پدر و مادرم و همینطور مرگ پدرم بوده. پس چرا واسه رسیدن گردنبند موروثیش به من اونقدر خوشحال شد؟ یاد گردنبند ملک جهان که افتادم، با هرس چنگش زدم و با فشار از دور گردنم جداش کردم و انداختمش رو زمین و با هرس داد زدم: از همتون متنفرم، از تک تک آدمای این خاندان، از همه اونایی که باعث شدن ننم بشه زن قبادگدا و بابام تن به خودکشی بده. نمیدونم چرا وقتی میگفتم بابا بغضم سنگین تر میشد. انگار که جای خالیشو بیشتر از هر وقت دیگه حس میکردم. حمید همون جور که شونه هاش میلرزید و من حدس میزدم داره گریه میکنه، خم شد و گردنبند ملک جهانو از روی زمین برداشت و تو یقه کتش قایم کرد. شربت جان، دوست نداشتم همه چی اینجوری تموم شه. دوست داشتم خودم واسه تعریف کنم. با اینکه توی این جریان کم تقصیر گردن منم نیست، ولی خب دلم میخواست خودم واسه بگم. شاید اینجوری یکم از عذاب روی قلبم کم بشه. اما یه امشب رو خودداری کن. به خاطر من. بهمن کی پیش پام سانو زده بود نمیدونم. ولی فاصلش با هم دقیقاً 2 وجب بود. چرا حس کردم چشماش دقیقاً شبیه فرزاده؟ شاید چون به چشماش بیشتر از بقیه جا توجه میکردم و دلمو گرم میکرد. نمیدونم. عین بچه‌ها بغض کرده لب ورچیدم. حمیده میگه تو دوست صمیمی بابام بودی. آره. همیشه همه جا باهاش بودی. آره. چه جور آدمی بود؟ مطمئنا خیلی با قبادگدا فرق داشت. مگه نه؟ بهم حق میدی که دلم بسوزه. میدونم. آخه من میتونستم یه بابای واقعی داشته باشم عین تو. یه بابایی که واقعا خونش تو رگام باشه. منم میتونستم عین تک تک این دخترها برم مدرسه و درس بخونم. جای اینکه کلوچه درست کنم و به اهل محل بفروشم. منم میتونستم عین این دخترها بزک کنم و توی همچین مهمونیایی دنبال شوهر بگردم. اونم یه شوهری شبیه نصیر. نه یکی شبیه نورالدین همایی. من حقم نبود 2 سال از عمرم تو زندون حروم بشه. تهش هم اگه سابقه دار بودم بخوره رو پیشونیم و زن تو یه منت آزاد کردنم و سرم بذاره. همون جور که حرف میزدم اشک میریختم و بهمن چشم ازم بر نمیداشت. جوری که انگار میخواست با زور زدن به اشکام خودشو بیشتر عذاب بده.
به حقیق که افتادم بهمن عصبی تر شد. شربت جان، تو رو خدا اینقدر عذابم نده. خودم به اندازه کافی داغون هستم. مظلوم نگاش کردم. داغون تر از من. کلافه نفسشو بیرون داد و موهاشو چنگ زد. بهمن خان، شربت، الان وقت این حرفا نیست. پاشید بریم بیرون، میترسم صدای پریچهر خانم در بیاد. این که تو این وضعیت هم حمیده به پریچهر فکر میکرد واقعا موجب ناراحتیم بود. بهمن که انگار منتظر یه اشاره بود تا فوران کنه، سرچرخون سمتشو غرید. حمیده بانو، شما با نصیر برو بیرون، من و شربتم چند لحظه دیگه میایم. تا حمیده خواست حرفی بزنه بهمن بیشتر اقماشو در هم کرد. گفتم شما برید. طولی نکشید که حمیده و نصیر از اتاق رفتن. حالا انگار بهتر میتونستم نفس بکشم و هوا دیگه به گرمی چند لحظه قبل نبود و قفسه سینم دیگه سنگینی نمیکرد. اما گلوب هنوزم بغض داشت. شربت، حالا که میدونی، حالا که فهمیدی تو دختر فرزادی، برادرم، رفیقم، تنها پسرمم، پس بدون که چقدر عزیزی باسم. اشک میریزی جیگرم آتیش میگیره. وقتی یادم میفته فرزاد واسه پیدا کردنت چقدر اشک ریخت، دلم میخواد سرم روی همین زمین بذارم و دیگه پا نشم. همش با خودم میگم نکنه آه تو و مادرت منو زندگیمو گرفت که بابا نشدم. تا اون روز تو زندگی مردی رو ندیده بودم که بغض کنه و اشک بریزه. بهمن اونقدر بغض داشت که چند قطره اشک چکید روی صورتش. تو رو خدا بس کن. دیگه نمیخوام ازش بشنوم. هرچی بیشتر از اون میشنوم حسرت بیشتری توی دلم جمع میشه. هرچی بیشتر میشناسمش بیشتر دلم تنگ میشه. میدونی چیه؟ بیشتر از این که دلم به حال خودم بسوزه، دلم واسه ننم میسوزه. میدونی اون بیچاره چه عذابی کشیده که هم از عشقش دور بوده، هم کنار مردی زندگی میکرده که چرک زیر ناخن عشقش هم نبوده. بهمن نفس عمیقی کشید و صورتشو با دستش پوشون. تقصیر من بود. اون بیچاره‌ها از ترس ملک جهان خانم رفته بودن توی یکی از همین روستاهای دور و بر تهران. دور از همه این آدما زندگیشونو میکردن. من خر اگه گول حرفای ملک جهانو نمیخوردم و نمیرفتم سراغش، نمیتونستم پیداشون کنم. ولی به خدا من حتی تو خوابمم نمیدیدم که زنمم همچین کاری بخواد با اون زن کنه. شربت، به خدا وقتی فرزاد این کارو با خودش کرد، منم به سرم زد خودمو خلاص کنم. ولی دلم واسه پدر و مادرم میسوخت. آخه اونا جز من کسی رو نداشتن. حالا میفهمیدم دلیل غم ته نگاه بهمن چی بود. حالا میفهمیدم چرا دوست نداشت بابا صداش کنم. وقتی اونجوری سول میزد بهم و حتی وقتی که بهم محبت میکرد، نگاهش اونقدر غم داشت که انگار همون لحظه داغ عزیز دیده بود. بهمن خودش رو با استوانی مرگ پدرم میدونست و شاید هم حق داشت. نمیدونم چی شد که یه آن دلم به حالش سوخت. شاید چون هیچ وقت هیچ بدی از اون ندیده بودم. توی این چند ماه که پام به این امارت باز شده بود، جز خوبی و محبت و حمایت از این مرد چیزی ندیده بودم. توی حرکت آنی اشکامو با پشت دستم پاک کردم و صورتی لبخند زدم. فکر میکنی اگه تو چیزی نمیگفتی اینا پیداشون نمیکردن؟ حمیده میگه مادر پریچهر از خود پریچهرم مفی‌تر بوده. این چیزی که من شنیدم، حتی اگه آب میشدن میرفتن توی زمین پیداشون میکرد. پس تو بی خود داری خودتو عذاب میدی. تو اون وسط هیچ گناهی نداشتی و تنها گناهت هم خون بودن با این آدماست. درسته این من. ما تو مبهوت نگام کرد. انگار که باورش نمیشد این من باشم که دارم این حرفا رو بهش میزنم. پس چرا خدا نعمت پدر شدن رو ازم دریغ کرده؟ اگه آه تو مادرت نبوده پس چی بوده؟ تلخ خندیدم. آه ما اگر گیرا بود که جاش دعامون میگرفت. یا میشه زیاد از حد خوشبین بود به تقدیر خدای بزرگ و بگیم خدا تو رو از نعمت بابا شدن محروم کرد تا اونقدر این سیب تو هوا قل بخوره که پریچهر مجبور بشه دنبال دختر فرزاد بگرده و منو برگردونه اینجا. تو اگه بابا شده بودی که پریچهر 1000 سال سیاه هم دنبال من نمی اومد و من تا آخر عمر باید زیر دست قبادگدا میموندم. آخ نه، اصلا حواسم نبود. پریچهر منو از پای جوبه دار نجات داد. پس اگه تو بابا میشدی حتما تو الان من اعدام شده بودم. زبونتو گاز بگیر بچه. این حرفا چیه که میزنی؟ حقیقت دیگه. تلخه ولی بهتر از دروغه. قشنگه مگه نه؟ طعنه نزن به من بچه. من یه عنوانی شمار بزرگ شدم. تو یکی دیگه به من طعنه نزن. بذار لااقل با تو خودم باشم. خود واقعیم. من به تو دروغ نگفتم. فقط خواستم زمانی که حقیقتو بهت میگم آماده باشی. نمیدونستم گلاب خانم خیلی بهتر از زنای این خاندان دختر تربیت کرده. بهمن بلد بود چجور رفتار کنه که حتی تو اون حال خرابم لبخند رو لبم بشینه و خام بشم. آفرین دختر خوب. حالا شد. همیشه بخند. بیا بریم به این جماعت نشون بده دختر فرزاد کیه.
حالا از رو زمین بلند شده بود و دستشو سمتم دراز کرده بود. لبخند زدم و دستمو تو دستش گذاشتم و از روی صندلی چرمی پا شدم. فقط چیزه. فکر کنم قبل از رفتن باید یه دستی به صورتت بکشی. آخه تمام زحمتای حمید بانو به باد رفته. خجالت زده دور خودم چرخیدم تا تو اتاق کارش آینه چیزی پیدا کنم. اینجا چیزی نیست، ولی خب تو شیشه ی میز میتونی خودتو ببینی. به نظر من که همینجوریشم قشنگی. البته به نظر باباها دختراشون تو هر حالتی قشنگن. با این حرفش دلم هوری ریخت. دیگه حالا که میدونستم پدرم قبادگدا نیست و رگوریشم از مردی از جنس خود بهمنه، دلم نمیخواسته جلم عوض بشه و اسم بهمن جای بابام بشینه. همونجور که میچرخیدم دور میزش تا روبروی شیشش وایسم، آروم و بیخیال لب زدم. نمیشه سجل نو بگیرم با اسم بابام و ننه گلابم. اون چند لحظه‌ای که بینمون سکوت افتاد زیاد طولانی شد. جوری که زیر چشمی در حالی که سیاهی پای چشممو پاک میکردم نگاش کردم. انگار کمی مغموم بود یا شایدم بهت زده. نمیدونم، باید سوال کنم، ولی بعید میدونم. سیاهی پای چشمم که پاک شد روبروش وایسادم. خیلی دلم میخواد جای اسم اون قبادگدای بی غیرت اسم بابام تو سجلم باشه، ولی برعکس چیزی که پریچر فکر میکنه، من بیشتر از مال و منالش دنبال اسمشم. خودشو که دیگه نمیتونم داشته باشم. کاش میشد که لااقل اسمش تو سجلم باشه. سورکی لبخند زد، جوری که مطمئن بودم هر آن ممکنه بغضش سر واکنه و اشکش سرازیر بشه. باشه، تمام تلاشمو میکنم که چیزی بشه که تو میخوای، ولی کاری نکن که پریچهر بفهمه. میدونی که اون دلش میخواد اسم خودم و خودش توی سجل تو باشه. تلخ خندیدم. میدونم و خودمو به زور کنترل کردم که نگم حتی میدونم دلیل این خواستش چیه. پریچهر از من میترسید که شوهرش رو اغوا کنم و از چنگش در بیارم، یا شایدم میترسید که من برای انتقام گرفتن زندگی اونو نشونه بگیرم. نمیدونم چی تو فکرش میگذشت، ولی هرچی که بود انگار سعی داشت با به فرزندخوندگی گرفتن من راه رو برای من و بهمن سد کنه. لبخند زدم و دستمو تو دست بهمن گذاشتم و شونه به شونه هم از اتاق زدیم بیرون. دیگه مثل چند ساعت قبل دلهره نداشتم. انگار حالا که فهمیده بودم خون فرزاد خان توی رگام جریان داره، پاهام جون گرفته بود. انگار اون شربتی که به زور و ترس از حمید بانو پا توی اون اتاق گذاشته بود، پر کشیده بود و رفته بود. و حالا این شربتی که شونه به شونه یه بهمن زن وارد سالن میشد، هیچ دخلی به اون نداشت. چنان با غرور و عقل سینه سپر کرده بودم و به دور و برم نگاه میکردم که انگار من بودم که تا همین چند ساعت پیش کم مونده بود از ترس این جماعت قالب توهی کنم. خوبی؟ سرشو با نگرانی نزدیک سرم کرده بود و آروم پش میزد. نمیدونم، یه حالیم، هم خوشحالم و هم عزادار، ولی بدتر از همه حس میکنم از تک تک آدمای حاضر تو این سالن نفرت دارم. نگاه نگران بهمن روی صورتم ماسید. شاید چون خیال میکرد طرف حساب این حرفم خود سر تا پا تقصیر بی تقصیرشه. اگه بخوای میتونم ردشون کنم برن و مهمونی رو کنسل کنم. خیلی تلاش کردم لبخند نشینه رو لبم و کم کم نشه یه پوزخنده پر از تمسخر، ولی انگار موفق نبودم. کس گرمه‌هاش یهو اون همه در هم شد. باورت نمیشه؟ بشین و تماشا کن. تا خواست هلم بده سمت مبل خالی و هجوم ببره سمت جمعیت، دستشو چنگ زدم. لازم نیست، بذار بمونن، میخوام ببینمشون. هرچی نباشه این جماعت فامیل آقا من. این حرفو با یه تلخی ناخواسته زدم و بی هوا غم نشست توی چشمای بهمن. مطمئنی؟ نمیخوام اذیت بشی. سر تکون دادم که یعنی مطمئنم و بهمن با خیال راحت نشست کنارم. نگاهم رو صورت تک تک آدمای حاضر تو سالن میچرخوندم. پیر و جوون لباسای برازنده و مجلل پوشیده بودن و حسابی وضع کرده بودن. ناخودآگاه آخرین تصویری که از ننه گلاب سالمم تو خیالم مونده بود جلوی چشمم نقش بست. یه زن 36 ساله که از زیبایی دوران جوانیش که کل محل ازش دم میزدن به لطف درد و رنج روزگار چیزی نمونده بود، ولی به چشم من هنوزم قشنگ و بی‌نقص بود. اون چشمای گرد سبز رنگش که دخلی به چشمای کشیده خمار قهوه‌ای رنگ من نداشت، با وجود پلک افتاده و چین پنج کلاغی کنارهاش، هنوزم قشنگترین چشمایی بود که تو کل زندگیم دیده بودم. اون دماغ نخودی و لبای ترکه‌ای و صورتی که انگار خدا با یه پیاله گرد قالبش زده بود. من هیچ کدوم از اینا رو ازش به ارث نبرده بودم، به جز این قد کوتاه و هیکل زیاد از حد ظریف. چطور تا الان نفهمیده بودم؟
چطور شستم خبردار نشده بود از این نیم کاسه‌ای که زیر کاسه این جماعت بود؟ چرا یه بار شک نکرده بودم به این صورتی که هیچ شباهتی با ننه و قبادگدا نداشت؟ شاید چون هیچ وقت فکرشو نمی کردم که ننه گلاب ساده و بیشیل پیله من ریگی به کفشش باشه. یعنی ننم عاشق شده بود؟ اونم عاشق یکی این بهمن؟ پس چطور تونست باقی عمرشو کنار اون قبادگدای بیشرف سر کنه؟ با اینکه کل وجودم غم بود و کینه، ولی از یه چیزی خوشحال بودم. اینکه حالا میدونستم هیچ دخلی به قبادگدا و بچه‌هاش ندارم تنها دلخوشیم بود. اینکه دیگه میدونستم به خاطر آقام انگ قاطری نخورده بود تو پیشونیم و آبجی و داداشام با بی‌غیرتی تمام پشتم و خالی نکرده بودن کمی مرهم دردام بود. حالا دیگه میدونستم اون آدما غریبه‌ای بیش نبودن و اگرم این چند سال وجودم رو تحمل کردن فقط واسه خاطر این بود که بدون ننه گلاب یه پای زندگیشون که هیچ، جفت پاهاش لنگ میزد. پاشی دیگه، وقت فوت کردن شمع و بریدن کیکه. با زنگ صدای خوشحال پریچهر تکون ظریفی خوردم و چشم از جمعیت گرفتم. لبه ی دامن پیراهن کله قاضیش رو لای 2 انگشتش گرفته بود و با ادا و اصول منتظر بهمن بود تا از روی مبل بلند بشه و دست دور دستش حلقه کنه. چرا زیبایی این پیراهن سبز رنگش حالا بیشتر به چشمم می اومد. اون موهای لور شده خوش رنگ، اون صورتی که با بهترین وسایل آرایشی ممکن بزک شده بود، اون گردنبندی که برق سنگ یشمی درشت وسطش چشم آدمو میزد. همه و همه منو یاد ننم مینداخت. ننه گلاب من یه لا پیرهن به در بخور نداشت که تنش کنه تا سر سیاه زمستون اون پهلوهای لاجونش یخ نبنده. ننم حتی یه جفت علنگوی مفتولی نداشت که دور مچ باریکش بندازه که وقت تکون دادن دستش صدای جیرینگ جیرینگش رو هوا باشه. داشتم از چی میگفتم؟ به چیا فکر میکردم؟ اصلا کاش ننم همون یه پیرهن نیمدار کهنه و یه لقمه نون خشک و کهنه هم نداشت، ولی دلش خوش بود. وقتی یادم میافتاد که تو تموم این سالها غم فرزاد رو سینه ننم بوده دیوونه میشدم. شربت، چرا خشکت زده؟ بیا بریم دیگه. هرچی زمان بیشتر میگذشت نفرتم از پریچهر عمیق‌تر میشد. حالا دیگه واسم عین روز روشن بود که دلیل نفرتم از پریچهر نه عقده‌های کودکیم و نه زیاد از حد مغرور بودن پریچهر بود. حالا میفهمیدم دلیل نفرتم چیزی نبود جز همین راز کهنه تازه برملا شده. چطور میتونستم کنار زنی بشینم و روزم و شب کنم که یه روزی باعث و بانی آوارگی من و مادرم شده بود؟ گرچه پریچهر دخلی توی اون اتفاق نداشت، ولی من عین دیوونه ها دائما ملک جهان ندیده رو شبیه پریچهر و حتی چند برابر خوشتر و عصا قورت داده تر و از دماغ فیل افتاده تر تصور میکردم. و هر بار که چشمم به چشمایی کشیده و خمار یشمی رنگش میافتاد نفرت و انزجار کل وجودم رو میگرفت، در حدی که مطمئن بودم از صورتم تموم احساسات درونیم هویداست. شربت خوبی؟ میخوای بهش بگم نمیتونی بیای؟ در حالی که سرم از شدت هرس گزگز میکرد چشمم روی هم فشار دادم. نه خوبم، اینو گفتم و بدون اینکه دستم رو دور دستش حلقه کنم راه افتادم سمت کیکی که گوشه سالن میون جمعیت قدلم کرده بود. چند لحظه بعد از من پریچهر با لبخندی مصنوعی در حالی که دستش دور بازوی بهمن حلقه شده بود خودشونو به من رسوندن. دیگه نفهمیدم چه اتفاقی افتاد. یعنی انگار خودم میون جمعیت بودم و فکر و روحم جای دیگه توی یکی از همین اتاقای این عمارت درست 18 سال پیش توی همین موقع ها پرسه میزد. سعی کردم فرزاد ندیده رو جلوی چشمم مجسم کنم. ناخودآگاه شبیه بهمن میشد، البته کمی جا افتاده تر و کمی جذاب تر. کنار ننم چقدر به هم می اومدن. هرچی میخواستم تصور کنم که زندگی اونا قبل از هم پاشیدن چطوری بوده انگار تو خیالم هم نمی گنجید. اصلا نمیتونستم تصور کنم مردی اسم مادرم با مهر صدا بزنه، اونقدر که قبادگدا هر بار با هوش و هوی صداش زده بود. حتما فرزاد ننم گلی صدا میکرده. چقدر بهش میومد، چقدر به ننم گل مردی عاشق پیشه بودن میومد. با صدای هورا کشیدن جمعیت از فکر و خیال بیرون اومدم. هنوز وسط همون سالن بودم، کنار پریچهری که عین بچه‌های 4-5 ساله با خنده و ذوق شمع فوت کرده و با چاقو کیک 5 طبقش رو برش میداد. انگار که نه انگار تو یکی از همین اتاقای این عمارت برادر جوونش از داغ از دست دادن دختر و همسرش خودش رو حلق‌آویز کرده بود. چطور میتونست اینقدر سفت و سخت باشه؟ خب آقایون، خانوما، حالا که دیگه تولد بازی تموم شده اجازه بدیم بریم سر اصل مطلب. میدونید که تولد 39 سالگی من
بهونه‌ای بیش نبود واسه معرفی کردن برادرزادم به شما. همه از سرگذشت فرزاد خبر داریم. این که چی به سرش اومده و من چقدر تلاش کردم واسه پیدا کردن دخترش. لحنش زیاد از حد سرد و خشک و خالی از احساس بود. جوری که حتی وقت آوردن اسم فرزادم نه صداش لرزید و نه بغض گلوشو گرفت. جمعیت نگاهشون بین من و پریچر در گردش بود. شباهت من با پریچر اونقدر زیاد بود که نیازی به هیچ نشون و سجل و یا گواهی نبود. گرچه این شباهت از اون شب بعد شد خوره و افتاد به جون فکر و خیال و زندگی. منی که هر بار با دیدن پریچر از شدت نفرت تا سرحد مرگ میرسیدم و حالا از دیدن خودم و تصویر خودم تو آینه متنفر بودم. شربت دختر فرزاد از زن رسمی و قانونیشه. اینو دیگه همه میدونن. و خب مادرم ملک جهان خانم اون زمان اونجوری صلاح میدید. چه خوب چه بد تصمیم مادرم این بوده. و تقدیر شربت اینجوری رقم خورده که حالا بعد از سالیان سال کنار من و بهمن باشه. و به خواسته خودش و صلاح دید من و بهمن قراره بعد از تعطیلات سجل نو واسش بگیریم. به اسم خودمون 2 نفر. با اطمینان و اعتماد به نفس این حرفو زد و نگاه خرسندی به من و بهمن انداخت. بهمن سر به زیر انداخته بود و کمی اخم به صورت نامحسوس میون ابروهاش بود. نمیدونم. شاید اون لحظه باید جلوی چشم اون آدما داد میزدم و میگفتم که به هیچ وجه حاضر نیستم اسم تو و بهمن جای اسم ننه بابام رو پر کنه. حالا پریچر هر جور که دلش میخواست میتونست از این کارم برداشت کنه. دیگه مهم نبود. ولی انگار زبونم شده بود چوب خشک و چسبیده بود به سقف دهنم. لاله لال شده بودم و هیچ صدایی ازم در نمیومد. مات و مبهوت به جمعیت نگاه کردم و صدای جیغ و هورا و دست زدناشون تو گوشم پیچید و به یاد آوردم که عین همیشه حرف پریچر بود که به کرسی نشست و حرف من حالا کنار تمام حرفای بهمن باید یه لنگ پا کنار کرسی پریچر کشیک بده. عزیز دلم، خیلی خوشحالم که سر عقل اومدی. بیا بریم که وقت شامه و همه رفتن. با صدای حمیده چشم از که برش خورده روی میز گرفتم و سر زدم به صورت خوشحالش. شاید خیال میکرد قراره تن بدم به تقدیری که پریچر قرار بود واسم رقم بزنه. حمیده بانو، من چطور کنار قاتل پدر و مادرم زندگی کنم؟ با این حرفم انگار تمام خواب و خیالای خوشش عین یه حباب روی آب ترکید و محو شد. چی میگی دختر؟ قاتل کدوم بود؟ منظورت از قاتل پریچهره؟ تو رو خدا اینطوری نگو. اینقدر ترس و لرز به جون من ننداز. اگرم کسی این وسط مقصر بوده ملک جهان خانم خدا بیامرز بوده، نه پریچه. میفهمی چی میگم؟ میفهمم ولی نمیفهمم. خوشحالم ولی بیشتر ناراحتم. نمیتونی منو بفهمی حمیده بانو. من قد 18 سال یا شایدم 35-6 سال غم دارم رو دلم. من دارم غم خودم و ننم و فرزادو به دوش میکشم. میفهمی چی میگم؟ تا دیروز تمام دردم این بود که چرا ننم به یه مرد گدا و ناخن‌خوش شوهر کرده که از سر خساستش حاضر نشه ننه منو ببره پی دوا درمون که اون بدبخت سر یه سرماخوردگی ساده تلف نشه. ولی حالا دردم فرای این حرفاست. حمیده بانو، تو هیچ وقت نمیتونی حال منو بفهمی. درد من درد زجریه که ننم کشیده و حقش نبوده. درد من یتیمیه که نصیبم شده بود بدون اینکه بدونم چرا. درد من اون مردیه که تو یکی از اتاقای همین خونه خودشو حلق‌آویز کرده ولی خواهرش ککشم نمیگزه. درد من خیلی زیاده. انتظار نداشته باش بشینم و نگاه کنم تا پریچر واسم پیراهن تقدیر ببره و بدوزه و بیا تنم کنه. حالا دیگه سالن خالی شده بود و همه رفته بودن توی حیاط به هوای شام خوردن. حمیده که خیالش راحت بود کسی حرفامو نمیشنوه دندون روی جیگر گذاشت تا خودمو خالی کنم. حق با توئه، به خدا حق با توئه، ولی با این تلخی کردنا راه به جایی نمیبری. پریچر عمه تو و خواهر فرزاد و زن بهمنه. تنها وارث این خاندان قبل از تو. فکر نکن میتونی شمشیر بگیری دستتو باهاش بجنگی. پوزخند زدم. حالا که خواست با این مار عفی بجنگی. میدونی چیه؟ هر چقدرم جلوی این جماعت دست به عصا نقش بازی کنه که منو از سر خیرخواهی پیدا کرده و آورده، من و تو که خر نمیشیم و حرفاشو باور نمی‌کنی. حتی نصیرم میدونه که پریچر واسه خاطر این اومده دنبال من چون دیگه وارثی واسش نمونده بود. پس من میتونم با گم و گور کردن خودم جیگرش رو آتیش بزنم. همون جور که ملک جهان با دور کردن من و مادرم جیگر فرزاد آتیش زد. با چنان جدیتی این حرفو زدم که تو کسری از ثانیه رنگ از رخ حمیده بانو پرید. ای خدا منو مرگ بده. میخوای چی کار کنی بچه؟ بری کجا؟ کجا رو داری که بری؟ میخوای برگردی خونه قبادگدای بی صفت
یا که برگردی تو سلول زندون؟ کجا بهتر از اینجا؟ ناامید نگاش کردم. من توی این کاخ به ظاهر بهشتی جز تو هیچ کسی رو نداشتم که حرف دلمو از تو چشمام بخونه. ولی متاسفانه انگار تو رو هم از دست دادم. اینجا به ظاهر بهترین جای دنیاست. جای خواب خوب، برنامه غذایی رنگارنگ و سالم، معلم سرخونه و لباسای زرق و برقدار، مهمونیای آنچنانی. ولی به خدا حاضرم برگردم به 5-6 سال پیش، به اون اتاق نمور کنج حیاط خونه قبادگدا، به زمانی که نمیدونستم چی به سر ننم و عشقش اومده. حرف بی خود نمیزدم. به خدا حاضر بودم برگردم به اون روزا و تو بی خبری سر کنم. ولی حمیده باور نکرد. خیال کرد بی خودی میخوام ترس به جونش بندازم. خوبه نمیخواد از این حرفا بزنی. من بهمن نیستم که به هر سازت برقصم. به خدا که اگر احساس کنم فکر شومی به سر زده، میرم سراغ پریچه رو بهش میگم. میدونی که میرم شربت. پس مبادا دست از پا خطا کنی. تو دختر این خونه ای و باید تو این خونه بمونی. فهمیدی؟ این حرفا فقط مال همین چند روزه. چون تازه فهمیدی. یکم که بگذره همه چی از خاطرت میره. خیال میکنی پریچه از اولش اینطوری بوده؟ نه والا. اونم تا چند سال بعد از مرگ فرزاد حسابی مریض و تودار شده بود. طول کشید تا رو پای خودش بند بشه. تو هم جنم اونو داری. چه بسا بیشتر. حالا هم بیا بریم بیرون. همه رفتن و دیگه صداشون در میاد. مواظب رفتارت هم باش دیگه. حالا که میدونی دختر کی هستی. احساس کردم جمله آخرش کمی نیش داشت. انگار که میخواست بهم یادآور بشه که من دختر فرزادم و بهمن شوهر پریچهره. اون شب با تموم سختیاش گذشت. با تموم بغضای گره خورده‌ای که اگه بغل هم جفتشون میکردم یه قالیچه 6 متری ازش در میومد. بعد از شامی که نفهمیدم چطور به زور حمیده چند لقمه ازش خوردم، مهمونو ازم شروع کردم به رفتن. همونایی که حتی یه نفرشونم نمیشناختم. ولی با چنان ذوقی بغلم میگرفتن و صورتمو میبوسیدن که دلم میخواست چشم ببندم و دهنم باز کنم و هوار بکشم. انگار دیوونه شده بودم. و تک تک اون آدما رو به منزله قاتل زندگی خوش مادرم با فرزاد میدیدم. میون جمعیت نگاه مغموم و عزادار اون پیرزن. همون عمه خانم ماه طلعت به نسبت بقیه واسم قابل تحمل‌تر بود. تنها کسی که از ظلم ملک جهان غصه می‌خورد و کارشو خودخواهی محض میدونست. موقع رفتن بغلم گرفت و در حالی که وانمود می‌کرد می‌خواست صورتمو ببوسه، زیر گوشم پشت زد. دخترم، مبادا تن بدی به نقشه‌های پریچهر. این دختر درسته برادرزاده منه، ولی با مادرش مو نمیزنه. یکی از نقشه‌هاشم همین پسر ملوک نصیره. نزار همونطور که مادر تو بدبخت کرد تو هم بدبخت کنه. دلم میخواست دستشو بگیرم و ازش بخوام منم با خودش ببره. احساس بی کسی میکردم میونه اون همه آدم که واسه گرفتن لحظه‌ای دستم سر و دست میشکستن. احساس غربت و تنهایی میکردم. اون جماعت عین گرگایی بودن که واسه یه تیکه گوشت لخت دندون تیز کرده بودن. و عمه ماه طلعت تنها کسی بود که نگاهش عین چوپون قصه دار به گوسفند دم سلاخ خونه بود. نتونستم در جوابش چیزی بگم. یعنی اصلا اون منتظر جوابم نموند و همین که پریچهر خودشو به همون نزدیک کرد قدمشو تندتر کرد و به حالت قهر از عمارت رفت. آخرین آدمایی که واسه خداحافظی و بهتره بگم چاپلوسی خودشونو به هم نزدیک کردن نصیر و مادرش ملوکی بودن که انگار بعد از مراسم معارفه توسط پریچهر شده بودم دختر مقبول و مورد علاقش. و با چنان ذوقی دستوره کردن من دخت و 2-3 مرتبه صورتمو بوسید که باورم نمیشد این زن همون زنی که با اکراه نگام میکرد و در نظر اول نیشش و نصیب روحم کرده بود. قربون عروس خوشگلم برم. امشب یه تیکه ماه شده بودی. من همیشه گفتم سلیقه نصیر حرف نداره. تو هم که دیگه از خونه فرزاد خودمونی. برادرزاده پریچهر. چی بهتر از این؟ سعی داشت با این حرفا نظرمو جلب کنه تا شاید سگرمو هم باز بشه و لبخند ضعیفی نقش بنده رو لبم. ولی نمیدونست من دیگه حالا از این حرفا متنفر بودم. از این که بهم بگن تو هم خونه پریچهری یا برادرزاده پریچهری. با اینکه هم خونی با پریچهر توی اون دوران تنها دارایی من بود، ولی نسبت بهش بیش از اندازه حرص داشتم. و حرصم به جای اینکه به مرور زمان کمتر بشه، رفته رفته بیشتر میشد. حالا دیگه از ملوکم قد پریچهر نفرت داشتم. وقتی دید قصد ندارم به زیاده گویی جواب بدم، لبخند مسخره و گل و گشادش رو جمع کرد و راه افتاد سمت حیاط. تو اون وضعیت آخرین چیزی که از خدا میخواستم حضور نصیر و تنها موندن باهاش توی سالن بود. خوشحالم که حالت خوبه. یعنی فکرشو نمی‌کردم اینقدر راحت باهاش کنار بیای. ولی خب مثل اینکه پریچهر تو رو بهتر از من میشناسه.
من همش بهش میگفتم بذار قبل از مهمونی بهت بگیم، ولی اون میخواست همین امشب باشه. معتقد بود جلال جبروت این مهمونی آرومت میکنه. حالا میتونم به حسن تفکرش عین همیشه مرحبا بگم. نصیر در قالب یه مرد جوون عاشق میشه روبروی من وایساده بود و سعی داشت هر لحظه بیشتر از قبل دلمو به این عشق راضی کنه. ولی هرچی بیشتر حرف میزد و هرچی بیشتر زمان میگذشت من به این پی میبردم که نصیر عاشقه، اما معشوقه اون کسی نیست جز فریچهر. اگه عاشق من بود اون لحظه میفهمید که من نه با این اتفاق کنار اومدم و نه حتی به راحتی کنار اومدم و حالم خوب که نه، از بدم بدتر بود. چیزی نگفتم و اون با یه لبخند چندش و نه چندان جذاب بازوهامو گرفت و گونم رو بوسید، درست همون جایی که تک تک مهمونا قبل از اون بوسیده بودنش. و من احساس میکردم تمام صورتم از بزاق دهن این آدما بوی گند گرفته. فردا میام دنبالت بریم یه چرخی بزنیم. تا آخر تعطیلات خبری از درس نیست، ولی بعدش یک کو باید بخونی. اینو گفت و با ذوق و سرخوشانه از سالن زد بیرون. کلافه و سردرگم بودم و دلم میخواستم این آدما رو پس بزنم و کل زندگی تازه به دست آوردم رو بریزم تو کیف دستیم و زیر بغلم بزنمش و از در همین سالن بزنم بیرون. ولی نمیشد، چون به محض اینکه فکرش از ذهنم عبور کرد هیکل بلند و تنومند بهمن تو چارچوب در ظاهر شد. ازت ممنونم که یه امشب و صبوری کردی. بهت قول میدم با پریچهر حرف بزنم در مورد سجل و منصرفش کنم و تمام تلاشمو میکنم که به اسم فرزاد واسه سجل بگیرم. همون لحظه حرفای عمه ماه‌طلعت تو سرم پیچید و بی فکر و معطلی لب زدم. علاوه بر اون بهش بگو که من هیچ علاقه‌ای با گذروندن وقت با نصیر ندارم. این پسر هیچی شبیه اون آدمی که من میخوام باهاش زندگی تشکیل بدم نیست. اصلا تلاش نکنه با ریختن برنامه‌های وقت و بی وقت منو کنار این آدم بنشونه. 5-6 ساعت تمام هرس و کینه و نفرت و غمم رو فرو خورده بودم تا این مهمونی کوفتی تموم بشه و حالا با رفتن جمعیت داشتم هرسم رو سر بهمن بیچاره خالی میکردم. چنان لحنم تند و گسنده بود که صورت بهمن در هم شد. یعنی میخوای بگی تو هیچ علاقه‌ای به این پسر؟ پریدم میونه حرفش. نه نصیر و نه هیچ کس دیگه‌ای. من به هیچ کسی علاقه‌ای ندارم. اینو گفتم و در حالی که به زور جلوی بغضمو گرفته بودم دویدم سمت پله‌ها و پناه بردم به اون اتاقی که میترسیدم همون اتاقی باشه که فرزاد خودش رو توش حلق‌آویز کرده بود. با حرص و عصبانیت در رو به هم کوبیدم و کلیدش رو توی قفل چرخوندم تا برای چند ساعتم که شده از دست این آدمو خلاص بشم. طولی نکشید که حمیده بانو با مشت صدای پرحرص افتاد به جون در بسته‌ای که من هنوز بهش تکیه داده بودم. شربت در رو باز کن. چرا در رو قفل کردی؟ میخوام باهات حرف بزنم. وقتی جوابی ندادم خیال کرد خوابیدم، یا شایدم کوتاه اومد تا که چند ساعت با خودم خلوت کنم و با تقدیرم کنار بیام. اون شب سختی بود، نه که بخوام بگم سخت‌ترین شب زندگیم که من از اونم سخت‌ترش رو گذرونده بودم، ولی سختیش به سختی همون شبی بود که هم سلولیم اعدام شد، یا اولین شبی که توی بند کنار قاتلا خوابیدم و از ترس خودم رو خیس کردم و تا صبح با چراغ روشن روی تخت چنبره زدم و زور زدم به قلابی که عین داسی کوچیک از دل سقف زده بود بیرون. اما نه، نصیر میگفت فرزاد خودشو توی اتاقی حلق‌آویز کرده که با زن و دخترش 2 هفته زندگی کرده بود و اگه این اتاق همون باشه، ای خدا، ناخودآگاه بوی عطر ننه گلابمو توی اتاق احساس کردم. نه از اون عطرای خارجی که پریچه به سر و گردنش میماله، نه، من عطر تن ننه گلابمو حس کردم. یه عطر واقعی، از اون عطرایی که نه تو هیچ شیشه خوشاب و رنگی و نه تو هیچ دکون پرزرق و برقی گیر نمیاد. نفس عمیقی کشیدم و چشمامو رو هم فشار دادم. ننه، چرا بوی گل میدی همیشه؟ کدوم گل بچه؟ خل شدی؟ تن من که بیسچاری بوی دوده یه چوب نیم سوز تنور میده. ننه گلاب هیچ وقت نفهمید که تنش راستی بوی گلاب میداد. سعی کردم ننه گلابمو کنار فرزاد تصور کنم. اون لحظه که من دنیا اومدم، شاید منم روی همین تخت خوابیده بودم و فرزاد کنارش زانو زده و دستشو گرفته بود و صداش میزد گلی. مطمئنم اون لحظه‌ای که صدای گریه‌های من توی اتاق پیچیده، هر جفتشون از ذوق اشک ریختن و شاید فرزاد به عنوان چشم روشنی گردنبند طلا دور گردن ننم انداخته. شک ندارم تمام این 2 هفته کنارش مونده و واسه یه لحظه هم تنهاش نذاشته. نصیر میگفت درست زمانی که فرزاد واسه کاری چند روزی از عمارت دور بوده، ملک جهان مادرمو از عمارت بیرون کرده. آخه چرا زن تو تنها گذاشتی؟
اصلا چرا آوردیش اینجا؟ یهو یاد حرفای بهمن افتادم که میگفت اون دوتا بیچاره زندگیشون رو توی یکی از روستاهای اطراف تهران شروع کرده بودن و به خاطر حماقت بهمن پاشون به این امارت باز شده. یعنی اگه بهمن اون کارو نکرده بود، من الان توی یکی از روستاهای اطراف تهران یه دختری بودم که یه پدر و مادر عاشق داشت و شاید حتی خواهر و برادر واقعی هم داشتم. تا صبح به همین چیزا فکر کردم، به انواع و اقسام تقدیرایی که میتونستم داشته باشم و هر کدوم بهتر از اینی بودن که الان نصیبم شده بود. هوا روشن شده بود که احساس کردم تنم خالی از جون شده و پلکام سنگینی میکنه. نفهمیدم چقدر خوابیدم، ولی تمام مدتی که پلکام بسته بود و به خیال خودم مست خواب بودم، توی خیالاتم کنار زن و مردی زندگی میکردم که عاشقانه همدیگر رو میپرستیدن. ولی هر بار یه نفر با خودخواهی محض میومد و زندگیشون رو از هم میپاشید و من با گریه و حقیق از خواب میپریدم و دوباره پلک روی هم میذاشتم و دوباره تکرار این دور. این بار میدونستم دارم خواب میبینم و من میخواستم تلاش کنم که نظرم اون زن وارد کلبه چوبی قدیمیمون بشه و دست فرزادو بگیره و از اونجا ببره. من 17-18 ساله بودم و فرزاد و ننه گلابم هر دو جوان و سالم. انگار که من از میون این روزا سفر کرده بودم به گذشته های دور، به روزای خوش و خوشبختی کم عمرشون. داشتم با اون پیرزن که به خیالم ملک جهان بود کلنجار میرفتم و پشت تر وایساده بودم و سعی میکردم با هیکل نحیف و لاغرم مانع ورودش به کلبه بشم که با صدای نهیب شکستن در و خوردنش به دیوار پشتش از خواب پریدم. دختر، تو که منو جون به سر کردی. هیچ معلومه چی کار میکنی؟ هیچ میدونی چند ساعته داریم صدات میزنیم؟ مگه بچه شدی؟ گیج و گنگ در حالی که صورتم از ترس کابوسی که دیده بودم خیس از اشک و عرق بود نگاش کردم. برای اولین بار تو کل این مدت صورتشو مضطرب و نگران میدیدم. جوری از حرص میلرزید که به زور میتونه حرف بزنه. بسته پریچر، میبینی که خواب بوده بیچاره. خواب چیه بهمن؟ من داشتم سکته میکردم. اون وقت خانم تو خواب ناز بوده. با خودم گفتم نکنه همون حماقتی رو بکنه که باباش کرده. اینو گفت و واسه خاطر این که من و بهمن و حمیده شاهد شکستن بغضش نباشیم دویده از اتاق رفت بیرون. هنوز تو حال و هوای عادی نبودم و خیال میکردم ملک جهان پشت اون در وایساده و من باید تموم تلاشمو بکنم که نذارم فرزادو ببره. بهمن لبه تخت نشست و دست روی زانوم گذاشت. شربت، خوبی؟ خیلی ترسیدیم، خیلی زیاد. به خاطر تموم کابوسا و خوابایی که دیشب دیده بودم حالم سر جاش نبود و توی تک تک این کابوسا بهمن بود که ملک جهانو تا دم در خونه آورده بود و من هر بار به خاطر حماقت اون فرزادو از دست میدادم. واسه همینم با عصبانیت زانومو از زیر دستش کشیدم بیرون و پشت کردم بهش و پتو رو روی سرم کشیدم. تنهام بذارید، نمیخوام هیچ کدومتون رو ببینم. خدا رو شکر بیشتر از اون پاپیچم نشد و بعد از چند لحظه از اتاق رفت و حتی با زور و اصرار دست حمیده رو هم گرفت و با خودش برد. هنوز چند دقیقه از رفتنشون نگذشته بود که سر و کله زهرا با چشمایی پف کرده از شدت گریه پیدا شد. شربت خانم، پاشو لطفاً غذاتو بخور. بیا دیگه، روی منو زمین ننداز. ببین دلم خونه. پریچر خانم امسال اجازه نداد برم بچه هامو ببینم. شاید اگر هر کسی دیگه ای جای زهرا اومده بود و سعی داشت نهار بخوردم بده، رو ترش میکردم و به هیچ وجه از زیر پتو سر در نمی آوردم. ولی حسی که به زهرا و بچه های مصدومش داشتم حسی وصل نشدنی بود. همونجور که اخمام در هم بود روی تخت نشستم و پتو رو پس زدم. چرا نذاش بری زهرا؟ نگاهش که به صورت مغمومم افتاد لبخند کمجونی زد و سینی غذا رو پیش پام گذاشت. به خاطر این مهمونی هر سال بعد از تحویل سال میرفتم و هفته دوم تعطیلات برمیگشتم، اما الان واسه خاطر این مهمونی نشد. امروزم که نصرت باهاش حرف زد گفت فعلا وقتش نیست. انگاری که میخواد واسه 17 یه جشن دیگه تدارک ببینه، یه جشن تولد خودمونی واسه تو. اخمامو بیشتر در هم کردم و زانوهامو تو بغل گرفتم. لازم نکرده واسه خاطر تولد من یه مادر رو بیشتر از این از بچه‌هاش دور کنه. من 17 سال جشن تولد نداشتم، نمردم به خدا. مغموم کنارم نشست و با سر به در شکسته اتاق اشاره کرد. خیلی خاطر تو میخواد. از صبح چند بار اومدیم در زدیم، دیگه نزدیک ظهر که شد و جواب ندادی، ترس برش داشت که نکنه زبونم لال یه کاری کرده باشی. واسه همینم به نصرت گفته رو بشکنه. خاطر خواهی بخوره تو سر خودش و اون مادر. زبونم نچرخید به مرده فحش بدم. یعنی تو مرام من نبود. زهرا گوشه لبشو گزید و سر به زیر انداخت. شربت خانم،
میشه غذا تو بخوری تا من برم؟ خانم گفته تا لقمه آخرش رو باید بخوری، وگرنه من باید جواب پس بدم. با اینکه اونقدر قصه خورده بودم و بغض خورد داده بودم که هیچ میلی به غذا نداشتم، سینی رو پیش کشیدم و به زور 2 قاشق خورش کدو روی پلو ریختم و خوردم. خانم دستور داده واسه خاطر دل شما امروز خورش کدو بپزم. میبینی تو رو خدا، پریچهر خانم اینقدر تو رو میخواد که حتی از قانونای سفت و سخت خونش هم میگذره. پس تو هم باهاش راه بیا حالا که خدا بهت رو کرده. ببین دخترای منو توی اون دهگوره دور از پدر و مادرشون زیر دسته یه پیرمرد و پیرزن عمر تلف میکنن. حالا که خدا خوب خواسته واسد، بهتر نیست هم به خواسته خدا بدی؟ بیمیر سینی غذا رو پس زدم و پتو رو روی پاهام کشیدم. خواسته خدا یا خواسته پریچهر؟ صورتش در هم شد و من نفهمیدم واسه تلخ حرف زدنم بود یا پس زدن سینی غذا. با شونه های افتاده و قدمای لرزونش رو دنبال کردم تا سینی به دست ازم دور شد و با آسونه در اتاق نزدیک شد. مطمئن بودم داره واسه زدن حرفی خودخوری میکنه. واسه همین وقتی وسط آسونه در روی پاش چرخید به سمتم، زورکی لبخند زدم. خیال تخت، همین الان میرم باهاش حرف میزنم. من جشن تولد نمیخوام. تو رو همراهی میکنم بری سراغ بچه‌هات. با این حرفم چنان ذوق کرد و چشماش برق افتاد که انگار یه جفت ستاره پرنور توی چشماش ظهور کرده بود. قربونتون برم آخه شربت خانم جون، به خدا که اگه این کارو بکنی تا آخر عمر مدیونتونم. از ذوق بغضم شدت گرفت. برو خیال تخت، من راضیش میکنم. وقتی زهرا با امیدواری و لبخند به لب از اتاقم رفت بیرون، نفسمو به حرص بیرون دادم و از جام بلند شدم. شاید اگه زهرا و دلسوزی برای زندگی اون بچه‌هاش نبود، هفته‌ها توی همون حال میموندم و زانوی غم بغل میگرفتم. اما اون زن از نظر من اونقدر ستم کشیده بود که حقش نبود همین سالی یه بار دیدنی بچه‌هاشم به خاطر جشن تولد کوفتی من ازش دریغ بشه. با کلافگی و خستگی ناشی از شب بیداری شب گذشته، سلانه و بدون اینکه حتی دست و صورتمو بشورم یا تلاشی برای عوض کردن لباس راحتیام که پریچهر ازشون متنفر بود بکنم، راه افتادم سمت اتاقش. دیگه بس بود هر چقدر که تک تک آدمای این عمارتو سر انگشتش رقصونده بود. پشت در اتاقش که رسیدم نفس عمیقی کشیدم و ضربه‌ای به در زدم که صدای آروم و بیخیالش توی گوشم پیچید و با حرص دستگیره رو پایین کشیدم و پا توی اتاقش گذاشتم. به محض ورودم اولین چیزی که توجهمو جلب کرد قاب عکس بالای تخت خوابش بود. پیرمرد و پیرزنی که دوشا هم دیگه وایستاده بودن و دختر و پسر جوونی که دو طرفشون رو به من لبخند می‌زدن. بیشک اون مرد جوون فرزاد بود، بابای من، همون پسر خوشقد و بالا که شباهت زیادی به پریچهر داشت. ناخودآگاه بغضم گرفت. سلامتو خوردی دختر؟ همونجور که بغض داشتم و نگاهم گره خورده بود به نگاه فرزاد توی قاب عکس، لب زدم. این مرد جوون همون فرزاد، یعنی پدر منه؟ تمام وجودم گوش شده بود برای شنیدن جواب سوالم. خودشه، تک پسر خاندان زند، کسی که باعث دغمر شدن مادر و پدرم شد. دیگه حالا که میدونستم یه دختر بی‌پناه و بی‌کس نیستم که پریچهر از سر خیرخواهی بهش جا و مکان داده باشه، جرأتم بیشتر شده بود. واسه همین اخمامو درهم کردم و چشم از قاب عکس گرفتم و براق شدم تو صورتش. ولی من گمون میکنم دلیل مرگ اونا خودخواهی خودشون بوده و حتی مقصر مرگ پدر و مادر منم کسی نیست جز ملک جهان خانوم. اما انگار که پامو زیادتر از گلیمم دراز کرده بودم که چنان صورتش سرخ و کبود شد که باقی حرفمو نگفته بی خیال شدم. الان واسه گفتن این حرفا اومدی اینجا؟ نبش قبر اتفاقات گذشته دردی از کسی دوا نمیکنه. چه فرقی داره فرزاد مقصر باشه یا که پدر و مادر من؟ مهم اینه که الان هیچ کدومشون اینجا نیستن. فقط منم و تو. البته متاسفانه. جمله آخرشو چنان با حس پشیمونی و تأسف بیان کرده بود که به راحتی میتونستم بفهمم از اینجا بودن من در کنار خودش اصلا راضی نیست. اومدم ازت یه خواهشی بکنم. بذار زهرا بره بچه‌هاشو ببینه. خدا رو خوش نمیاد همین سالی یه بار دیدنم ازشون دریغ کنی. حالا که من اینجام یعنی تو دیگه تنها نیستی. پس بذار بچه‌هاش برگردن. بی هوا عین ساحره های دورگر صداشو پس کله انداخت و قهقه زد. تو خیال میکنی اومدی اینجا تا منو از تنهایی در بیاری؟ یا مثلا اگه نبودی من خیلی تنها بودم؟ این اعتماد به نفسه درست این مادرته. وقتی با اون قیافه و حال روز و اصل و نسب اومد تو این امارت و خیال میکرد مادر من به عنوان عروس این خاندان قبولش میکنه
تو اینجایی چون دلم به حالت سوخت، چون نخواستم تخم و ترکه برادرم زیر دست اون مرد زندگی کنه. با اینکه حرفاش حسابی دلم رنجونده بود و عذابم داده بود، ولی سعی کردم دندونامو روی جیگرم فشار بدم و دم نزنم. باشه، دلیلش هرچی که هست مهم نیست. اومدم بهت بگم من جشن تولد نمیخوام. 17 سال تمام جشن تولدامو بدون کیک و شمع و مهمون و پیراهن چیندار گذروندم و حتی نمیدونستم کدوم یکی از روزای کدوم ماه به دنیا اومدم. هیچیم هم نشد. پس الانم مهم نیست باقی عمرمو چطوری سر کنم. من دوست ندارم به خاطر من زهرا از دیدن بچه‌هاش وا بمونه. چند لحظه سکوت کرد و آروم توی اتاق شروع کرد به قدم زدن و من تونستم دوباره با خیال راحت زل بزنم به فرزاد توی قاب عکس. چشمای خماره کشیده، ابروهای کمونی باریک، فک تیز مستطیلی و دماغ نوک‌تیز. همه چیزم شبیه فرزاد بود، الا دماغ چکمه‌ای که متاسفانه با دماغ پیرزن توی عکس مو نمیزد. تمام عمرم از این دماغ نفرت داشتم و از اون لحظه به بعد نفرتم دوچندان شد. باشه قبول، ولی یه شرط داره. مطمئن بودم این حرفو میزنه. پریچر این دلالای توی بازارچه دائما سرش توی حساب و کتاب بود و مطمئن بودم درخواستمو بیچون و چرا قبول نمیکنه. چی کار باید بکنم تا رضا بدی بچه‌هاش برگردن و کنار پدر و مادرشون زندگی کنن؟ تو نرو دختر، گاماس صبر کن با هم بریم. قدم اول کنسل کردن مهمونی تولدت مصادف میشه با فرستادن نصرت و زهرا سراغ بچه‌هاشون و کاری که باید واسه من بکنی. کلافه چه چرخوندم. منتظرم. شنیدم به بهمن گفتی نمیخوای دیگه نستی رو ببینی و هیچ علاقه‌ای بهش نداری. من همین امروز زهرا و نصرت رو میفرستم پی بچه‌هاشون، به شرطی که تو همین الان بری تو اتاق و حاضر بشی و اصل نشده با نصیر از این خونه بری بیرون. ولی نه فقط الان. من میخوام رابطتو باهاش ادامه بدی. میخوام دل ملوکو به دست بیاری و عروس اون خانواده بشی. از حرص قفسه سینم بالا و پایین میشد. انگار که نفس کم آورده بودم و داشتم تلاش میکردم هوای بیشتری وارد ریه‌هام کنم. چرا این کارو میکنی؟ چرا مجبورم میکنی کاری رو بکنم که دوست ندارم؟ میخوام یر به یر بشیم. تو از من یه خواسته داشتی و منم از تو یه خواسته دارم. اما خواسته تو به نفع دیگرونه و خواسته من به نفع تو. فرق من و تو همینه دیگه. من با آینده تو فکر میکنم و تو اصلا به هیچی فکر نمیکنی. توی کلامش طبق معمول ذره‌ای احساس نبود. احساسی که باور کنم اون واقعا به فکر آینده منه و سعی نداره با این کارا منو از سر خودش باز کنه. اون وقت واسه برگشتن بچه‌هاش به این امارت باید چیکار کنه؟ اونم به وقتش بهت میگم. وقتش کیه؟ وقتی سجلت به اسم من و بهمن توی دستم باشه. پریچه رسما داشت از ضعفم نسبت به زهرا و نصرت و بچه‌هاشون سوء استفاده میکرد. ناچار لب زدم. باشه قبول. بهش خبر بده بیا دنبالم. منم میرم حاضر میشم. ولی قول دادی به محض رفتن من زهرا و نصرت برن. لبخند رضایت بخشی زد. پریچه سرش بره قولش نمیره. مطمئن باش. بدون اینکه لبخند روی لبش رو با کلام یا حتی نیمچه لبخندی جواب بدم، روی پاشنه پا چرخیدم و پشت بهش راه افتادم سمت در و درست تو آسونه در وایسادم و آروم لب زدم. از پدر و مادرم عکسی چیزی کنار همدیگه نداری؟ جوابمو نداد و با شنیدن صدای تق و توق باز و بسته شدن کشوهای کمدش احساس کردم داره دنبال چیزی میگرده و خوشحال برگشتم سمتش. یه قاب عکس کوچیک اندازه کف دستش گرفت سمتم که فرزاد با لباس نظامی به تن، اون هم به تنهایی وسطش جا خوش کرده بود. نگاه بغض‌آلود و ناراسیم رو که دید پوزخند زد. از همون پوزخندای نفرت انگیز همیشگی. انتظار نداشتی که یه قاب عکس از شب عروسیشون در حالی که فرزاد کت و شلوار دامادی تنشه و مادرت هم پیراهن عروسی تنشه داشته باشن. عین خودش با اعتماد به نفس که تا ابرومو بالا دادم. اتفاقا انتظار همینو از سر داشتم. از جواب آنیم که انگار اصلا انتظارشو نداشت پوزخندش رو خورد و اخماشو در هم کرد. یه همچین عکسی یکی از اون 1000 تا داغیه که فرزاد به دل پدر و مادر من گذاشت. پدر و مادری که با 1000 امید و آرزو یه دونه پسرشون رو به بهترین شکل ممکن بزرگ کرده بودن و 1000 تا آرزو داشتن واسه شب عروسیش. ولی اون چیکار کرد؟ رفت و خاطرخواهی یه دختر دهاتی. به اینجای حرفش که رسید به زور خودش رو کنترل کرد و چشمش رو روی هم فشار داد. درسته که اون زن مادر توئه، ولی هنوزم از چشم من بزرگترین دشمن خوشبختی این خاندانه. اگه اون پا توی زندگی فرزاد نذاشته بود الان همه چی یه جور دیگه بود. همه چی از اون سفر کوفتی بهمن و فرزاد شروع شد.
به وقتی که به خیال خودشون خواستن برن شمال تا یه آب و هوایی عوض کنن. تو همون دهات خراب شده چشم فرزاد به چشم مادرت میفته. همه چی یهو خراب شد. جنگ و دعوای مادرم و فرزاد. حال بد هر دوشون. گم شدن و چند ماه نبودنش. بعد از چندین ماه پیدا کردن هر دوشون در حالی که اون زن شکمش بالا اومده بود. شاید اگه پسر زاییده بود مادرم کوتاه میومد. ولی اون دختر همه چی رو خرابتر کرد. فرزاد جشن عروسی نداشت و حتی با کاری که با خودش کرد دل و دماغی هم برای ما نذاشت که جشنی برای خودمون بگیریم. بعد از مرگش هم گرفتن هر جشن و سوروساتی توی این عمارت قدغن شد. حالا تو اومدی از من که خودمم یه قاب عکس لباس عروس پوشیده کنار بهمن ندارم. قاب عکس شب عروسی پدر و مادر تو میخوای؟ نیست عزیز من، نیست. همش سیاهی و تاریکی. هیچ روز خوبی بعد از اومدن مادر تو عمارت ثبت نشده. یعنی از وقتی که مادرت پاشو تو زندگی ما گذاشت دیگه هیچ روز خوبی ساخته نشد که بخواد ثبت بشه. اسم ننه گلابمو که به زبون می آورد چنان به سرم میزد که دلم میخواست حمله کنم سمتش و خرخرش رو با انگشتام تا جایی که جون دارم فشار بدم. اونقدر بغض داشتم که نتونستم جواب بدم و فقط قاب عکس فرزادو به سینم فشار دادم و به حالت دو از اتاقش زدم بیرون و صداشو شنیدم که بیخیال داد میزد. بهش میگم ساعت 6 بیاد. یه آن به سرم زد. بزنم زیر همه قول و قرارمونو بگم گوره بابای بچه‌های زهرا و ننه باباشون. اصلا چرا من باید تاوان اشتباه دیگرونو بدم؟ چرا باید واسه آزادی بچه‌های کسی که هیچ ربطی به من نداشت آینده و زندگی خودمو به بازی میگرفتم؟ اما از وقتی که پام رسید به اتاق و خودمو انداختم رو تخت و قاب عکس فرزاد جلوی صورتم گرفتم. تمام خشمم یهو فروکش کرد. توی اون عکس فرزاد پدرم سنش بیشتر از عکسی بود که پریچه به دیوار اتاقش زده بود و به نظرم با لباس نظامی خیلی جذاب‌تر بود تا کت و شلوار مشکی. دلم می‌خواست یقه روپوش نظامیش رو که خفت شده بود دور گردنش بگیرم و از تو قاب بکشمش بیرون و بنشونمش کنار خودم. چقدر دلم میسوخت به حال خودم، به حال دلی که تا سرحد مرگ تنگ آدمی بود که جز همین 2 دونه عکس چیزی ازش ندیده بودم. کاش لااقل ننه گلابم زنده بود. کاش بود و واسم میگفت از این مردی که حتی نگاهش از پس شیشه قاب عکسم دل آدمو گرم میکرد. من حتی یه خاطره خوشم از پدر و مادرم نداشتم که بتونم باقی عمرمو بهش دلخوش کنم. کمکت کنم حاضر بشی؟ با صدای حمید بانو چشم از قاب عکس گرفتم و سر زدم بهش. جلوی در اتاق وایساده بود و با غم نگام میکرد. آخه پریشیر خانم گفت با نصیر وعده داری. حمیده، از فرزاد واسم بگو. از خلق و خوش چه جوری بود؟ صداش، حالت راه رفتن و نشستنش. واسم تعریف کن که بتونم خوب تصورش کنم. سیبکی گلوش بالا و پایین شد و من حد زدم بغضشو قورت داده. یا شایدم دلم میخواست اینجوری فکر کنم. دلم میخواست باور کنم که همه آدمای دور و برم با شنیدن اسم فرزاد بغض میکنن. عین بهمن. اینو گفت و وارد اتاق شد. ولی انگار بلافاصله از حرفی که زده بود پشیمون شد که وسط اتاق خشکش زد. یعنی از بهمن خیلی بهتر. میدونستم چی تو سرش میگذره، ولی واسم مهم نبود. دیگه عشق به بهمن هیچ اهمیتی واسم نداشت و انگار حل شده بود توی غم و غصه اون روزا. چند باری بیشتر ندیدمش، ولی خانم جون خیلی تعریفشو میکرد. مادر بهمنو میگم. میگفت این پسر همه چیزش به فریدون رفته، ولی دل رحمیشو خدا 2 گالون بیشتر کرده. ناخودآگاه لبخند زدم. یعنی بابام دل رحم و مهربون بوده، درست برعکس آدمای این عمارت. اونقدر لحنم مغموم و مصدوم بود که حمیده هم دلش به حالم سوخت و لبخند پر از غمی زد. فریدون خان هم خیلی دل رحم بود. اصلا اون بود که ملک جهان خانمو مجبور کرد مادرتو بیاره تو عمارت. ولی خب توی این عمارت همیشه حرف اول و آخر و ملک جهان میزد. درست عین پریچهر. سر تکون داد. درست عین پریچهر. عین عروسک خیمه شبازی زیر بغلمو گرفت و نشوندم جلوی آینه. تتم آرایش شب قبل هنوز روی صورتم بود و غم و عزا از سر و کولم بالا میرفت. صورتت با فرزاد خدا بیامرز مونه میزنه. همینقدر قشنگ و معصوم بود. سعی کردم تو صورت خودم خیره بشم و فرزادو تصور کنم، ولی نمیشد. سخت بود. چطور میتونستم آدمی رو به خاطر بیارم که تا اون روز حتی یه بارم ندیده بودمش؟ حمیده، تاوان این دل تنگ منو قراره کی بده؟ دستش که میرفت موهای لور شدم و از هم واکنه تو هوا خشکید و سعی کرد نگام نکنه. اونا تاوان دادن، تموم شده رفته دختر. مرد که تاوان نیست.
همه آدما میمیرن. اگه بخوایم مردن رو تاوان بگیریم، پس بقیه آدما واسه تاوان گناه کی میمیرن؟ مردن با مردن فرق داره شربت. یکی بی درد میمیره و یکی عین اونا تو کنج عزلت خودشون تک و تنها و با درد. این اگه تاوان نیست پس چیه؟ پس فرزاد من تاوان چی رو پس داده حمیده؟ مگه نمیگن سر بیگناه بالای دار نمیره؟ پس چرا سر فرزاد بیگناه مظلوم من رفت بالای دار؟ اون خودش خواست. اشتباه خودش بود. با هر چرخیدم طرفش و دستشو پس زدم. خودش خواست که زندگیشون جوری زهر بشه. خودش خواست که عرصه اونقدر بهش تنگ بشه که دیگه تاب نیاره. مگه میشه آدم خودش بخواد که از جون خودش بگذره؟ فرزاد امیدشو از دست داده بود حمیده. اون آدما باید اول تاوان کشتن امید فرزادو پس میدادن. بعدم تاوان کشته شدن خودشو، آخرشم تاوان زندگی زهر شده منو. ولی خیلی راحت الان زیر یه مش خاک خوابیدن. نگو مرگ تاوان اونا بوده. که به والله قسم این زندگی واسه من از 1000 تا تاوان بدتره. من با 18 سال سن دارم چیزایی رو میبینم و میشنوم که انگار خدا تاوان گناه کل آب و اجدادم و داره از من میگیره. داشتم داد میزدم و اشک میریختم. سر حمیده‌ای که بیگناه و بی‌طرف‌ترین آدم این قصه بود. ولی انگار میدونست جز اون کسی رو ندارم که خودمو پیشش خالی کنم. که بی حرف وایساده بود روبروم و سر زده بود به زمین. حمیده، یه چیزی بگو که دردم کم بشه. دارم دق میکنم. سرشو بلند کرد و چشمای بزک کرده و نمناکشو دوخت به صورتم. تو باید جای تک تک آدمای بیگناهی که زیر خاک خوابیدن زنده بمونی و زندگی کنی. میفهمی شربت؟ زندگی کن. قد تموم روزایی که گلاب چشم انتظار بود. قد تموم شبایی که فرزاد دلتنگ بود. قد تموم لحظه هایی که خود بیگناهت کنج زندون از بی کسی اشک ریختی. حتی جای هم سلولیت که اعدام شد. حتی جای بهمنم باید زندگی کنی. تو فقط اینجوری میتونی تاوان پس بگیری از این زندگی. به خاطر کی؟ وقتی هیچ کسی نمونده واسم، به خاطر کی تاوان بگیرم از زندگی؟ به خاطر شربت. تو باید به خاطر خودت تاوان بگیری از این زندگی. زانوی غم بغل گرفتن و اشک و آه و ناله که دردی از کسی دوا نمیکنه. خودمو انداختم روی صندلی جلوی میز توالت و سرمو روی میز گذاشتم. کاش هنوزم کنج همون زندون کوفتی بودم. کاش بهمن نیومده بود تا نجاتم بده. کاش نمیفهمیدم و تو نفهمی خودم اونقدر دست و پا میزدم تا جونم در بیاد. فهمیدن درد داره حمیده. وقتی ندونی راحتی. اما امان از وقتی که بفهمی چی به سرت آوردن و هنوزم دارن میارن. اون وقته که دیگه نمیشه نفس کشید. هر نفسی که میکشی عین یه نیشتر فرو میره تو قفسه سینت. کاش هنوزم دختر قبادگدا بودم و تنها دردم که غیرتیش بود. ناشکری نکن شربت. قول میدم درست بشه. وقتی سجل گرفتی به اسم پریچهر و بهمن و دل دادی به این زندگی کم کم یادت میره این روزا. با زده نگاش کردم. چقدر حرفاش به گوشم غریب بود. انگار این حمیده هیچ دخلی به حمیده روزای اول نداشت. درست از وقتی فهمیده بود دل من برای بهمن لرزیده، عین گل آفتاب گردون چرخیده بود سمت آفتاب پریچهر و پشت کرده بود به من و زندگی و سنگ اونو به سینه میزد. وقتی دید چیزی نمیگم دست باشه لبخندی زد و شروع کرد به شونه زدن موهای گره خورده توی همم. زن نصیر که بشی جای این که تو بری خونه اونا، اون میاد اینجا توی این عمارت. بیمیل و سوق نگاش میکردم که خندید. این قانون خاندان زنده. یعنی فریدون خان بعد از ازدواج بهمن و پریچهر اینجوری خواست. و الانم مطمئنم پریچهر هم همینو میخواد. آخه اون تنها فرزند فریدون خان بود و تو تنها فرزند پریچهر. آدم که از یه دونه بچهش نمیتونه بگذره. میتونه. ولی من خیال میکنم پریچهر قصد داره شوهرم بده تا از شرم خلاص بشه. نه شربت جان، نزن این حرفو. پریچهر عاشق توه. اگرم میبینی خیلی اصرار داره واسه نصیر، واسه اینه که از تو و بهمن میترسه. من اون لحظه اونقدر چوب خشک از نفرت و خشم توی سرم تلمبار شده بود که با جرقه یه حرف نسنجیده ی حمیده روشن بشه و آتیش بزنه به زندگی تک تکمون. ترس؟ چه ترسی؟ لحنم جوری مشتاق و با خنده بود که داد میزد خودمم از پیش جواب سوالمو میدونم و بی خود دارم پاپیچ حمیده میشم. ترس که نه. منظورم این بود که نگرانه. رد ترس توی نگاهش میدیدم. انگار فکرش رو که از سرم گذشته بود و خوند که اونجوری دست باچه شد و به هول و بلا افتاد. شربت، خریت نکنی یا بذار زندگی جون بگیره. بذار طعم خوشبختی بچشی. سورکی لبخند زدم و سر تکون دادم و چیزی نگفتم و تو خودم فرو رفتم. پریچهر با تمام مال و اموالی که داشت
تنها داراییش بهمن بود. نمیدونم راستی عاشقش بود یا از سر غرور بود که نمیخواست از دستش بده. ولی هرچی که بود من خیال میکردم با خوابیدن دل بهمن میتونم داغ روی دلش بذارم. نمیدونم بچه بودم و خام یا زیادی داغ دیده و رنجور. ولی اون روزا به چیزی جز انتقام فکر نمیکردم. من نمیتونستم بشم شربت سربزیر و دلخواه پریچهر رو تن بدم به تقدیری که اون واسم ترسیم کرده بود. نمیتونستم معصومیت نگاه فرزاد و مظلومیت و ظلمی که به ننم شده بود و فراموش کنم. خیال میکردم حالا که به همه فهمونده من دختر فرزاد و تنها وارث این خاندانم، اون قدری خرم از گل گذشته که بتونم زهر به دلش بریزم. اما خبر نداشتم که پریچهر افعی تر از اون چیزیه که من خبر داشتم. و انگار توی اون روزا حمیده بهتر از هر کسی میدونست. اون روز بعد از یه بزک دوزک جزئی با پوشیدن پیرهن سلیقه بهمن از عمارت زدم بیرون. البته دست و دست مردی که پریچهر واسم لقمه گرفته بود. باید تو اولین فرصت نصیر رو از سر خودم باز میکردم. همون جور که دستم تو دستش بود و قدم برمی داشتیم سمت ماشینش، با خودم فکر کردم بهتره از در صلح و دوستی باهاش وارد بشم. تصمیم گرفتم راست و حسینی بهش بگم که دلم باهاش نیست و فقط به عنوان یه دوست یا حتی کمتر از اون در حد یه معلم سرخونه قبولش دارم. آره، این بهترین راه بود. باید میفهمید قرار نیست هیچ جوره توی دلم جا باز کنه. شنیدی چی میگم شربت؟ گیج سر تکون دادم. چی گفتی؟ داشت در ماشین رو واسم باز میکرد. میگم این پیرهن خیلی بهت میاد، حتی بیشتر از پیرهن دیشب. نگاه مشتاق و گرمش رو که روی تنم سر میخورد تا نوک پام دنبال کردم و لب زدم. سلیقه بابا بهمنمه. عمدن گفتم بابا بهمن تا ته دل خودش و پریچهرش قرص بشه از نبود عشق من به بهمن. همونجور که کمک میکرد بشینم روی صندلی لبخند مکش مرگ مایی زد. شنیدم تصمیم خودتو گرفتی و قرار سجل نو بگیری. سعی کردم جلوی پوزخندم رو بگیرم ولی چندان موفق نشدم. چه کلاغای پرکاری، چه جوری اینقدر زود خبر رسوندن. در ماشین رو با خنده بست و دور ماشین چرخید و کنارم نشست. وقتی تماس گرفت ساعت وعدمون رو به هم بگه گفت. خیلی خوشحال بود. خیلی دوست داره شربت. وقتی جمله آخرش رو میگفت نگاه گرمی به هم انداخت تا به خیال خام خودش تاثیر حرفش توی قلبم بیشتر بشه. راستی قصد نداری اسمتو عوض کنی؟ اخمامو درهم کردم. نه. چرا؟ الان که بهمن میخواد واسه سجل بگیره بهترین فرصته. میتونی یه اسم خوب انتخاب کنی که بین‌المللی باشه که وقتی رفتیم اون طرف راحت باشیم. مثل آنا. چطوره؟ به نظر من که خیلی بهت میاد. با حرص خندیدم. رفتیم اون طرف. مثل این که تو خبر از قوانین خاندان زن نداری. نمیدونی این که دامادشون بعد از وصلت باید بیا تو عمارتشون یکی از قوانین سختشونه. بی خیال ماشینش رو روشن کرد و خندید. نکنه خیال کردی ما غلام حلقه به گوش پریچهریم. نه خیر خانم کوچولو. اون خیال میکنه من داماد سربزیر و مریدیم که به خاطر عشق به اونو اموالش دارم تو رو میگیرم. ولی من فقط به عشق تو اینجا. عقد که کردیم میریم. دیگه نه پریچهر مهمه نه بهمن. یهو ته دلم خالی شد. عین وقتی که بی هوا از پشت سر پرتت کنن از پله پایین. ما تو مبهوت که نگاش کردم در حالی که با یه دستش فرمونو گرفته بود با دست دیگرش دستمو تو دستش گرفت و بوسه یه ظریفی روش نشوند. شربت، من عاشقت شدم. میفهمی؟ راستی نه به خاطر پریچهر و عشق مسخره بچگیم بهش. نمیدونم چرا حرفاش جوری بود که نمیتونستم خام حرفاش بشم و باورش کنم. اما سعی کردم جوری رفتار کنم که باور کنه باورش کردم. اگه پریچهر بفهمه قطع به یقین لقمه جدیدی واسم رو میکنه. اون این همه خفت و خاری نکشیده که تو بیایی و تنها وارثش رو برداری با خودت ببری فرنگ. فرانسه. چی؟ میگم فرنگ نه، فرانسه. میبرمت پاریس. قول میدم اونجا عاشقم بشی و زیر برج ایفل اقرار کنی که چقدر دوستم داری. نمیفهمیدم فرانسه و پاریس کجاست، نه حتی ایفل چیه و عاشقی چجوریه. من اون لحظه فقط و فقط به پریچهر فکر میکردم. نگفتی؟ نمیخوای اسمتو عوض کنی؟ تون سر تکون دادم. نه اصلا. چرا؟ تو که از این اسم خوشت نمیومد. یه فکر مزاحم از تو سرم گذشت که نکنه پریچهر اجیرش کرده که مخ منو تیلیت کنه تا رضا بدم به عوض کردن اسمم. هنوزم نمیاد. ولی خب این اسم تنها یادگار ننمه. نمیدونم چه علاقه‌ای به این اسم داشت، اما عاشقش بود. پریچهر داره اسم ننمو ازم میگیره. نمیخوام تنها یادگارشم ازم بگیره. به گوشه خیابون به اولین جای پارکی که رسید پارک کرد
و دستشو گذاشت روی پشتی صندلیم و صورتشو به هم نزدیک کرد. نکنه دوست نداری سجلت عوض بشه؟ هان. نگاهش دلسوز و مهربون بود و دلم میخواست بهش اعتماد کنم. دلم میخواست باورش کنم و بگم که اصلا دلم نمیخواد اسم اون سنجای اسم مادرم باشه. مغموم سر تکون دادم. نه، دلم میخواد یه سجل داشته باشم به اسم فرزاد و ننم. با وجود اینکه عقلم به هم نهیب میزد که بهش اعتماد نکنم، ولی دلم زورش میچربید. حس میکردم نسیم دیگه تو جبهه پریچهر نیست و راستی چرخیده سمت من. خب حتما بهمن بلده. حتما یه راهی هست. باهاش حرف میزنم. اما من به پریچهر قول دادم. چه قولی؟ که بذاره بچه‌های زهرا و نصرت برگردن تو عمارت. در ازاش من بشم دختر خوندش. با هر چش روی هم فشار داد و رو ازم گرفت. شربت، سادگی نکن. گوره بابای بچه‌های این و اون. پریچهر داره هویت تو ازت میگیره. اگه کسی بخواد اسم مادرمو از من بگیره، به خدا من حتی از تویی که عشقمیم میگذرم. انگار حرفمو گذاشت به پای حسادت زنونه که لبخند خجلی زد و دستمو فشار داد. دلخور نشو. مثال زدم که بفهمی این ماجرا اونقدری مهم هست که هیچ بنی بشری رو توش دخیل نکنی. یعنی میگم بچه‌های زهرا و نصرت و جور دیگه هم میشه نجات داد. نه اینجوری با گند زدم به زندگی خودت. چه جوری؟ چه میدونم. با یه نقشه. میدونی که پریچهر خیلی روی این وصلت تاکید داره. میشه اینجوری تحت فشارش گذاشت. عصبی خندیدم. اون از من و تو زرنگ‌تره. خیلی زرنگ‌تر. باور میکنی در ازای بیرون اومدن من با تو اجازه داد زهرا بره دیدن بچه‌هاش؟ اونقدر کلافه و سردرگم بودم که نفهمیدم چه گندی زدم. صورت درهم و دلخورش رو که دیدم تازه دوزاریم افتاد که چی گفتم. نمیخواستی با هم بیای بیرون؟ خب میدونی که حالم خوب نبود. میخواستم تنها باشم. شربت، تو هنوزم از من خوشت نمیاد؟ خجالت زده از صورت درهمش و حرف نابجایی که زده بودم سر به زیر انداختم و انگشتامو به بازی گرفتم. خب زمان میبره، ولی دیگه ازت بدم نمیاد. جمله آخرمو با یه ذوق بچگونه گفتم و نگاش کردم، جوری که نتونست خندش رو کنترل کنه و قهقه زد. وای خدای من، هر کس دیگه جای تو بود و این حرفو زده بود از ماشین پرتش میکردم بیرون. ولی میخوام همین الان مهمونت کنم به 3 تا سیخ جیگر کبابی تازه. اینو گفت و با یه حالت داشت مشتیبار مسخره که اصلا به اون تیپ ژیگولش نمیومد سیبیل نداشتش و تابوند و از ماشین پیاده شد. بپر پایین ضعیفه. با خنده از ماشین پیاده شدم و راه افتادم سمتش. وای خدا، اگه پریچهر بفهمه جای این که تو منو فرنگی و اسیر زده کنی من تو رو از راه بدر کردم، دیگه رات نمیده تو عمارت. راه رفته تا گاری پیرمرد جگرکی رو برگشت و انگوش تهدید سمتم دراز کرد. این آخرین بارت بود که پیش من از پریچهر حرف زدی. بسته هر چقدر اسمشو شنیدم. زین پس فقط شربت و نصیر. مات و مبهوت از این تغییر رفتار یهوییش وسط پیاده رو خشکم زد. چی باعث شده بود یه شب اینقدر عوض بشه؟ اگه آسمونم به زمین می اومد باورم نمیشد نصیر راستی عاشقم شده باشه. اصلا تو کتم نمی رفت این عشق یه شبه و هوای عاشقی که به سرش زده بود. در همون حدی که باور عشقش واسم سخت بود، حزم تغییر رفتارش هم سخت بود. اصلا انگار این جماعت واسه مغز کوچیک من سیادی دو در باز بودن. انگار تو مخم نمی گنجید که پشت افکار ساده و رفتار عاشقونشون چه نقشه های پلیدی میتونه باشه. ببین شربت، من حتی با اسمتم مشکلی ندارم. تو اگه بخوای تا ته دنیا با همین اسم و رسم با خودم میبرمت. صداش از بیخ گوشم میومد و بوی خوش جگر تازه کباب شده تو مشامم پیچیده بود. زیر چشمی نگاش کردم. از کجا میدونستم یه عاشق واقعی چه ریختیه؟ مگه تو کل عمرم چند تا مرد رو بر خودم دیده بودم که حالا بخوام تشخیص بدم نصیر عاشق هست یا نیست؟ اصلا چطور میتونستم به حسم اعتماد کنم؟ اونقدری خسته بودم که به سرم میزد دل بدم به دلش و تن بدم به تقدیری که نصیر ازش حرف میزد و شاید همون تقدیری بود که پریچهر واسم چیده بود. اما به محض اینکه یاد فرزاد و نگاه معصومش میافتادم داغ دلم تازه میشد. تو میتونی کمکم کنی؟ اگه کمک کنی رگ پریچهر رو بزنیم که سجل به اسم خودش واسم نگیره، تا ته دنیا باهات میام. داشتی که جیگری که از سیخ باریک جدا کرده بود و فوت میکرد که لب و لوچش همونجوری موند. کمکت میکنم شربت، ولی نه واسه این که با هم بیای. کمک میکنم چون حقته. میفهمی؟ لبخند قد شناسی زدم و تیکه جیگری رو که سمتم گرفته بود ازش گرفتم و گذاشتم تو دهنم.
جگر کبابی خیلی دوست داشتم. اصلا غذایی توی دنیا وجود نداشت که شربت خوش اشتها عاشقش نباشه. الا اون استیکای خام و صورتی رنگی که پریچر چهارشنبه‌ها به زور به خوردمون میداد و خیال میکرد ته فرنگی بازیه. تا آخر شب با نصیر تو خیابونای تهران گشتیم و حرف زدیم. یعنی بیشتر نصیر حرف میزد و کمتر من اکثر وقتا شنونده بودم. گاهی با خودم فکر میکردم اگه ملک جهان اون ظلمو در حق مادر و پدرم نکرده بود و من توی همین عمارت بزرگ شده بودم و نصیر رو میشناختم، قطع به یقین عاشقش میشدم. ساعت نزدیک 12 شب بود که جلوی در عمارت ماشینشو بعد از چندین ساعت خیابونگردی از حرکت انداخت. ببین شربت، دلم میخواد اگه یه روزی تا ته دنیا با هم اومدی از ته دلت باشه. لحن شیرینش لبخند به لبم آورد و درست همون موقع در عمارت باز شد. با دیدن صورت نگران و کمی دلخور بهمن توی تاریکی شب در حالی که میون آسونه در وایساده بود، ته دلم لرزید. دیگه بهمنم زیادی تو نقش پدر دلسوز فرو رفته. بابا کوتاه بیا. بی توجه به حرف نصیر از ماشینش پیاده شدم و حتی به خودم زحمت ندادم واسه گردش و شامی که حسابی حالمو جا آورده بود ازش تشکر کنم. چرا نخوابیدی؟ این سوالو در حالی ازش میپرسیدم که این بچه‌های خاطی و گناهکار کف دستام عرق کرده بود و تون صدام میلرزید. گفته بودی دلت نمیخواد باهاش بری. شربت، من نگرانتم. حق ندارم. عمارت خلوت و تاریک بود و صدای جز صدای موتور ماشین نصیر که همچنان در جا کار میکرد نمیومد. چند لحظه بی حرکت نگاش کردم. بهمن جوری زل زده بود تو چشمام که کم کم داشت باورم میشد خطایی کردم. با صدای سابیده شدن لاستیک چرخ ماشین نصیر روی زمین که چشم ازم گرفت تازه به خودم اومدم. نصیر بدون زدن کلمه‌ای حرف با بهمن رفته بود و اگه این کارشو به پای بی احترامی میذاشتم همچین بیراه هم نبود. شاید میخواست تلافی رفتار نچندان شایسته منو سر بهمن در بیاره. نمیخوای چیزی بگی؟ یعنی من حق ندارم بدونم تو کی و کجا و با کی میری؟ اصلا چرا شب به صبح نرسیده نظرت عوض شد؟ کلافه و بی‌حوصله از سوالای پشت سر همش وارد حیاط شدم و آروم لب زدم. زهرا و نصرت رفتن. عصبی درو به هم کوبید و خودشو به هم رسوند و بازومو کشید سمت خودش. این جواب سوال من شربت. هرسی دندون روی هم سابیدم. بله، متاسفانه جواب سوال توی همین حرفه. اگه رفته باشن یعنی پریچه به قولی که داده بوده وفا کرده. چند لحظه ایمات و مبهوت نگام کرد. نگاهش که رنگ غم گرفت فهمیدم که منصورم متوجه شده و بدون اینکه کلمه‌ای حرف اضافه بزنم راه افتادم سمت ساختمون و تا وقتی که از در چوبی نگذشته بودم سنگینی نگاهش رو حس می‌کردم. من هنوزم بهمنو دوست داشتم. جوری دوستش داشتم که نمیفهمیدم حسم بهش حس یه دختر به پدر خوندشه یا حس یه دختر به یه مرد تمام عیار. فقط میفهمیدم توی وجودم به یه فرزاد میگردم. فرزادی که هرچقدر زمان بیشتری میگذشت بیشتر دلتنگش میشدم. فردای اون شب با صدای داد و بیداد پریچهر و بهمن از خواب بیدار شدم. دیگه نه تنها به این مشاجره ها عادت کرده بودم که حتی به راحتی میتونستم حدس بزنم مشکلشون سر چیه. تو تختم نشسته بودم و سرانگشت سرد و بی‌حسم و روی قاب عکس فرزاد میکشیدم که تقه محکمی به در خورد. عین اینکه کسی با پا به در بکوبه. هار زده تو تخت کونی خوردم و قاب عکسو به سینم چسبوندم. درد که بی هوا باز شد با دیدن صورت برافروخته یه پریچهر سر جام نشستم. بعد از نزدیک به 6 ماه زندگی توی اون عمارت این اولین باری بود که بدون آرایش و میزان پیلی مو میدیدمش. موهای بلندش نامرتب دورش ریخته بود و صورت جذابش بیروح و مات بود، ولی هنوزم میشد به زیبایی چشم و صورتش غبطه خورد. پاشو ببینم یه وجبی. تو به بهمن گفتی من دیشب به زور فرستادمت بیرون. بی توجه به حرفش تمام حواسم به سر و وضع نامرتبش بود. اونقدری توی اون وضع به چشمم جذاب و گیرا می اومد که حتی شب مهمونی تولدشم اینجوری ندیده بودمش. حتما خودش خبر نداشت که با موی ژولیده و صورت بی‌آرایش و لباس خوابی که حلقه یکی از آستیناش رویشونش افتاده بود چقدر جذاب‌تره. مگه لالی بچه؟ مگه خودتو نبودی که اومدی گفتی میخوای باهاش بری بیرون؟ نمیدونم چی بهم قدرت داد، ولی هرچی که بود اونقدر دل و جرأت ریخت توی وجودم که آب دهنمو قورت دادم و تقریبا عین خودش داد زدم. خودم خواستم باهاش برم بیرون، ولی در ازای مرخصی دادم به زهرا و نصرت واسه دیدن بچه‌هاشون. ناراضی هم نیستم چون خودم خواستم، اما نگاه مات و مبهوتش پر از خشم بود. انگار که میخواست حمله کنه سمتم و خرخرمو بجوه. اما نمیخوام در ازای برگشتن بچه‌هاش واسم سجل نو بگیری به اسم خودت.
من حقمه که با اسم پدر و مادر خودم زندگی کنم. بهمن قول داده بهم کمکم کنه که به اسم فرزاد و ننم واسم سجل بگیره. پریچهر با شنیدن این حرفم چنان با حرص چرخید سمت بهمن و دندون روی هم فشار داد که من جای اون ترسیدم. ولی بهمن عین همیشه آروم و خندون بود. یه لبخند مطمئن روی لبش بود که به منم اطمینان میداد. این چی میگه بهمن؟ تو به من قول دادی به اسم خودمون واسش سجل بگیری، وگرنه من نگهش نمیدارم. نمیدونم من اینجوری احساس کردم یا واقعا پریچهر با جمله آخرش قصد داشت بهمن و حتی منو تهدید کنه. لبخند روی لب بهمن که جاشو به اخم داد، مطمئن شدم قصد پریچهر تهدید کردنش بوده. نمیتونی بیرونش کنی. اون دختر فرزاده، دختر قانونیش. گلاب زن رسمی و عقدیش بوده. این بچه وارث فریدون خانه. تو حق نداری اینجوری حرف بزنی پریچهر. این بچه حقشه تو این عمارت زندگی کنه. خواهشاً کاری که مادرت با مادرش کرد و تو با خودش نکن. بذار به اسم فرزاد و گلاب واسش سجل بگیرم و پیش خودمون بمونه. عمه بودن چیزی کم از مادر بودن نداره. پریچهر، واسش عمه خوبی باش. جای تموم این سالایی که نبودی. صورت پریچهر اونقدر سرخ شده بود که به کبودی میزد. چنان با حرص تخت سینه بهمن کوبید که قلبم لرزید. فکر نکن با احمق طرفی بهمن. من پریچهرم. پریچهر زند. نمیتونی منو گول بزنی. یا به اسم خودم و خودت واسش سجل میگیری یا چنان بلایی سرش میارم که حرفشو نیمه تموم گذاشت. نمیدونم ترسید یا دلش به حالم سوخت که سکوت کرد و بعد از چند لحظه گیج و سردرگم از اتاق رفت بیرون. از استرس و اضطراب بگو مگوی چند لحظه پیش هنوز تنم داغ بود و میلرزید. بهمن به لبخندش عمق داد و قدم برداشت سمت تختم و کنارم نشست. همیشه همینطوری باش. از حق دفاع کن. من پشتتم شربت. نترس. خب جز اون کیو داشتم که بخوام پسش بزنم و بهش اعتماد نکنم. نگران حرفای پریچهر نباش. اون یه چیزی گفت. تو تنها وارث این خاندانی. نمیتونه بیرونت کنه که. منم دارم تمام تلاشمو میکنم که واسط سجل بگیرم. وقتی سجلت آماده بشه دیگه نخست وزیرم بیاد نمیتونه از اینجا بیرونت کنه. وقتی دید چیزی نمیگم خودشو کشید سمتم و دست انداخت دور گردنم. از دست من دلخوری شربت. چقدر قشنگ میگفت شربت. شاید اگه فرزادم زنده بود همینقدر قشنگ اسممو صدا میزد. اما نه، اگه فرزاد زنده بود و کنارم بود قطع به یقین اسم من چیز دیگه ای بود. یه اسمی شبیه پریچهر. یه اسمی که آدم از داشتنش خجالت نکشه. شربت. من نمیدونم چمه. دائما نگرانتم. از همون روز اولی که تو اتاق مقصودی دیدم تو منو نمیشناختی تا همین لحظه نگرانتم. انگار راستی باقی حرفشو که خورد سر بلند کردم و از زیر چونش نگاش کردم. راستی چی؟ چنان دلم به تاپ تاپ افتاده بود که خیال میکردم همین الانه که بگه راستی عاشقت شدم. اما اون گفت که انگار راستی دخترمی. دختره نداشتم. همونی که همیشه آرزوشو داشتم. با شنیدن این حرفش دلم هوری ریخت و صدای شکستن یه گلدون خیالی توی سرم پیچید. به خدا از روی فرزاد خجالت میکشم. ولی خب واقعا خیال میکنم تو دخترمی. نمیدونم بابا بودن چه شکلیه. ولی حسی که بهت دارم فرای یه احساس مسئولیت خالیه. به خدا اگه به خاطر خجالت از فرزاد نبود اجازه میدادم بابا صدام کنی. نگاهش به قاب عکس توی بغلم بود. دلم میخواست بگم منم نمیدونم بابا داشتن چه شکلیه. ولی میدونم حسی که به تو دارم فرای این حرفاست. ولی حرفی نزدم. چون ترسیدم از رو شدن دست دلم و گند زدم به همه چیز. واسه همین بی مقدم و بی ربط لب زدم. میخوام برم زندون دیدن منیشه. میتونی کمکم کنی؟ از این حرف بی ربط و یهوییم کمی جا خورد. ولی چیزی نگفت. دفعه قبلی که گفتی نخواستم بزنم تو برجکت. ولی شربت. تو نسبت نزدیکی باهاش نداری که بتونی بری دیدنش. یعنی اجازه ملاقات بهت نمیدن. گفتی جرمش چیه؟ فروش تریاک. 2 کیلو تریاک تو خونش پیدا کردن. مال شوهرش بوده. اما چون خودش بسته میکرده میفروخته افتاده گردن خودش. حکم ابد واسش بریدن. شوهرش هم گم و گور شده و دختراش هم میگن باعث بی‌آبروییمون شدی و نمیان دیدنش. خیلی تنهاست. میشه کمکش کنی؟ حتی اگه نتونی واسه من یه سجل بگیریم مهم نیست. اما به اون یه کمکی بکن. خندید و سر تکون داد. بچه تو چرا اینقدر از زندگی خودت واسه این و اون مایه میذاری؟ کمکش میکنم. نگران نباش. ولی یه قولی بهم بده. منتظر نگاش کردم. قول بده از این به بعد بدون خبر من کاری نکنی.
میفهمی که چی میگم. منظورم قول و قرار با پریچهره. حتی واسه بیرون رفتن با نصیرم بهم خبر بده. باشه؟ سرمو انداختم پایین و گفتم قول میدم دیگه از زندگی مایه نذارم. با این حرفم قشقش خندید. درست این فرزاد باهوش و زرنگی. تا میگفتم فهم میرفت فرزاد و برمیگشت. تا آخر تعطیلات عید 3-4 بار دیگه ای با نصیر رفتیم بیرون. هر بار به بهونه‌ای دنبالم میومد و من هر بار با اجازه بهمن و بدون دخالت پریچهر همراهش میشدم. بعد از ماجرای بحث اون روز پریچهر نه تنها با بهمن که حتی با من و حمیده هم قهر کرده بود. با رفتن زهرا و نصرت کار حمیده شده بود پخت و پز و رفت و روب و من سعی میکردم تو کارهای خونه کمکش باشم. چیزی که مطمئن بودم حسابی رو اعصاب پریچهره و اگه به خاطر قهرش سکوت نکرده بود قطع به یقین گیسامو دونه بدونه میکن. ولی من این خیالم نبود. کل تعطیلاتم تو مطبخ عمارت ور دل حمیده گذشت. اون قسمت عمارت انگار جدایی از تمام قسمت‌های عمارت بود. یه اتاق 12 متری نچندان روشن که دیوارهای آجری قدیمی داشت و معلوم بود وقت مرمت کل عمارت دستی به اون قسمت کشیده نشده. یه میز چوبی 5-6 متری وسط مطبخ بود که همیشه خدا روش پر بود از ظرف و ظروف و کاسه بشقاب و سبزیجات تازه ی روز. یکی از دیوارهای مطبخ با فلفل و سیر نقش شده آذین بسته شده بود که به نظرم ترکیب رنگش از تک تک تابلو نقاشی‌های توی عمارت قشنگ‌تر بود. با یه پرش یهویی روی لبه میز نشستم و یه دونه سیب از تو سبد برداشتم و گاز زدم. زهرا وقتی میرفت نگفت کی برمیگرده. پشتش به من بود و حسابی سرگرم سرخ کردن ماهی توی تابه. نه، ولی پریچهر گفت به محض تموم شدن تعطیلات 2 تایی برگردن. با شنیدن لفظ 2 تایی نفسمو با حرص بیرون دادم. به نظرت اگه بچه‌ها رو بیارم پریچهر چی کار میکنه؟ بیرونشون میکنه؟ الان که دیگه من هستم. پس دردش چیه؟ زیر چشمی و چپ چپ نگام کرد. اگه پارو دمش نمیذاشتی همه چی حل میشد. میدونستم منظورش چیه. بعد از اون ماجرای دعوای اون روز حمیده حسابی نگران و عصبی بود و یه بند غر میزد که آخرش خودمو بدبخت میکنه. و چه میدونستم که داره درست میگه.